به یاد خدا و سلام و عرض ادب دارم خدمت مسئلین عزیز و گرامی ایمان. امیدوارم همه شما سعد و سلامت و خوش و سرحال باشین. مسئلین گرامی، میرسیم به کسری بودجه که خدمت شما ارائه میکنم و امیدوارم شما در پایان درس بفهمین که کسری بودجه به چی مفهوم است. با امی ویدیو فصل پنجم به پایان میبریم و بالاخره باز میایم روی بودجه عامه، ترتیب بودجه عامه و اونا رو باز خدمت شما ارائه خواهیم کرد. کسری بودجه همون رقمی که از نامش پیدا است، هرگاه مصرف بودجه از عواید بودجه که بیشتر شد، بیشتر در مازاد عواید نسبت به مصرف زیاد بود، حالا در کسر مصرف نسبت به عواید چیه؟ بیشتر. هرگاه مصرف بودجه به دلایل مختلف نسبت به عواید بودجه بیشتر شد، ما به این وضعیت میگیم کسری بودجه. کسری بودجه دولت یک هدفی سیاست نوسانی را تعقیب میکند و سعی میکند تا با وسیله سیاست کسری بودجه حالات اقتصادی را به طور تحت تاثیر خود قرار بدهد و اقتصاد ملی هر چه زودتر دوباره به سوی یک حالت تعادل میلان کند. خواه کسری بودجه یک حالت نوسانی، نوسان هم حالت بالا و پایین است. کسری بودجه به دلیل مختلف میتونه یک کسر به وجود بیاید، اما همیشه این کسرها میلان یا میلی به طرف تعادل داره. دولت این هدف وقتی نایل شده میتواند که یک بحران اقتصادی توسط پایین بودن تقاضای مجموعی یا عرضه مجموعی تشخیص میگردد. البته هرگاه که تقاضای مجموعی در بازار به وجود بیاید، خود به خود چون وضع بازار پایین میشه، وضع بازار بد میشه و عواید مالی شدید کاهش پیدا میکنه و عواید که کم پیدا شد، خب مصرف به حالت خود ثابته، عواید کم میشه. این هم به دو حالت، مثل از اینکه در اونجا هم دو حالت داشت، اینجا هم یک بار است که عواید کاهش پیدا میکنه مصرف ثابت باقی میمونه، یک وقت است که عواید ثابت میمونه مصرف بالا میبره. به دو حالت به وجود میاد. حالا اینجا یک حالت شمیه که ممکن بعضی وقتا تقاضا پایین میشه، باعث میشه که عواید دولت کم شه. عواید دولت که کم شد، خود به خود کسر به وجود میاد. دولت میتواند مصارف خود را بدون اینکه در عین حال خاصتا مالیات را بلند برده باشد زیاد میسازد و همین رقم دقیقاً بدون از اینکه وقت دو حالت حالتی هست که مالیات بلند برده نمیشه و بالاخره خود به خود کسر به وجود میاد. یا به عیز مصارف اضافی در مرحله اول سرمایه گذاری اضافی مورد نظر قرار میگیرد، برای اینکه تعداد بیکاران حتی الکان به اسرع وقت کاهش میابد و خصوص تطبیق عملی کردن پروژه دولت مناسب و اختصاص یافته و کار متوقف میشه. خواه مسئلین عزیز، در قسمت کسری بودجه چیزی را که خدمت شما ارائه میکنم، مسئلین عزیز و یه که کسری بودجه به وضعیتی به وجود میاد که به دو حالت، یک حالت چیه که عواید کاهش پیدا میکنه. عواید چه وقت کاهش پیدا میکنه؟ حالا یک بار ما حالت اولش همیه که عواید کاهش پیدا کرده، مصرف ثابت باقی مانده، فقط چیزی که باعث شده عواید. حالا چرا عواید کاهش پیدا میکنه؟ این خود از یک سوال است. مسئله عزیز، یک از دلایلی که عواید کاهش پیدا میکنه شرایط اقتصادی بد میشه، اقتصاد به حالت رکود باقی میمونه. وقتی ما در بودجه پیش بینی میبودیم که اینی مقدار عواید ما از فلان درک به وجود می آوردیم، اونو اگر از اونجا به وجود نبیایه، خود به خود کسر بودجه به وجود میآید. مسئله عزیز دیگه که پیش تورم است، بعضی وقتا هست که تورم باعث میشه که مصرف بودجه بلند بره. خب این مصرف در حالت دومی میگیم، حالا در پیش بینی امی رقم است و در قسمت دوم از این میخواستم بگم که بعضی وقتا هست که مصرف افزایش پیدا میکنه. اگر هرگاه تورم در یک جای به وجود میاد، در یک مملکت تورم اضافه میشه و این تورم باعث از این میشه که مصرف زیاد شه، مصرف افزایش پیدا کنه و عاید چی باقی مانده؟ به حالت خود ثابت باقی مانده. وقتی عاید ثابت باقی باشه، مصرف ها افزایش کنه، این خود به خود کسری بودجه را به وجود میه و کسری بودجه همون نارسایی هایی هست که دولت نمیتونه به دلایل مختلف اهداف خود خورد دنبال کنه. شما فرض کنین وقتی تورم به وجود میه چی میشه؟ مثلا شما فرض کردین که برای تعمیر مثلا مکتب، فرض مثال هرات، یک مکتب جور میشه، مثلا دنایه دویش برای تعمیر پیشبینی شده مصرف که مثلا 2 میلیارد افغانی در اینجا به مصرف رسانه، یک مکتب ساخته میشه 2 میلیارد افغانی یا 2 میلیون افغانی. حالا این 2 میلیون افغانی باعث از این میشه که هرگاه 2 میلیون افغانی در وقت پیشبینی شد، این در حالت پیشبینی شده بود که مثلا یک خلطه سمن مثلا بود 350 افغانی. حالا یک حالت تورمی به وجود میاد که یک خلطه سمن میشه 400 افغانی، یک تن سیخ مثلا بود 100 دلار، حالا یک تن سیخ شده 1.5 دلار. حالا اینال در این حالت با اون مصرفی که ما پیش بینی کرده بودیم در 2 میلیون افغانی که مثلا این مکتب ساخته شد، آیا همچین یک چیزی ممکن است؟ ما وقتی سنجیده بودیم که یک خلطه سمن بود مثلا 350، حالا شده 450.
و وقتی ما سنجش کرده بودیم که یک تن سیخ گل بود مثلا 100 دلار حال شده یک کنوم 100 دلار. حالا اینمی تفاوته یا اینمی خلا را کی پر میکنه؟ اینمی خلا چگونه پر میشه؟ و اینمی خلا وقتی پر میشه که یعنی به یک دلیل خلا پر نمیشه، به خاطر چی که مصرف ها بلند ماره، این مصرف که وقتی بلند رفت اون 2 میلیون افغانی را ما مصرف میکنیم، هم هنوز هم پروژه به صورت درست تکمیل نمیشه. وقتی پروژه تکمیل نشد این باعث از این میشه که دولت به یک مشکل اساسی دچار شود و نتانه اهداف خود برآورده بسازه و بناهن ای چی میذاره؟ این پروژه انتقال میکنه به سالهای بعد یا این پروژه ناتکمیل باقی میمانه به سالهای بعد. حالا که این پروژه چی وقت بعد اون پول پیدا میکنه، حالا یک پولی بود که مختص به اینمی بود که باید امی کار یا اینمی هدف باید به امی پول برآورده میشد. حالا اینمی یا هدف وقت برآورده نشد ممکن است یک سال، دو سال، سه سال دیگه ممکن باقی بمونه تا اینکه یک پولی پیدا شود که تا این پروژه تکمیل شود. بنابراین کسر بودجه از حالاتی است که دولت نمیتونه به هر دلیلی به اهداف خود نائل شود و دولت ناگزیر میشه که پروژه را ناتکمیل باقی بمونه یا مصرف خود کاهش میده. مسئولین عزیز به خاطر از اینکه مصرف خود کاهش بده دولت باید به اندازه عواید خود کنه و این خود از این دولت را به یک مشقت یا به یک تنگنا قرار میده و دولت نمیتونه کارهایی را که باید درست و صحیح انجام میده و او کارهای خود درست انجام داده نمیتونه. یعنی وقتی که دولت کسری بوده به وجود میاد اینجا دولت راههای دیگه ای داره، مثلا میتونه به قرض متوسل شه، قرض داخلی متوسل شه، به قرض خارجی متوسل شه، میتونه جایداد خود به فروش برسونه، میتونه از کمک ها از کشورهای دیگه کمک بگیره. یعنی به دلایل مختلف کشورها میتونه قرض بگیره، به دلایل مختلف میتونه کشورها تقاضای کمک کنه از کشورهای دیگه. و یا مثلا رای دیگه که جایداد خود به اجاره بده، جایداد خود به فروش برسونه، یا بالاخره اوراق به آداری که دولت داره اونا را به فروش برسانه، به یک نوی میتونه یک کس را پشت کنه. اما پشت کردن از این بر دولت ممکن کار ساده ای نباشه که دولت به این سادگی که من میگم پشت میکنه پشت کنه. یک راهی داره که مصرفا را کاهش بده، وقتی مصرفا را کاهش بده بالاخره خود دولت باز به یک تنگنا قرار میده و اقتصاد ما بره به طرف رکود، ما بره به طرف حالت بدتر، چون از یک طرف تورم افزایش کرده، از یک طرف هم اگر دولت مصارف خود کاهش پیدا بکنه این کاهش مصرف دولت هم میتونه اقتصاد خیلی ضربه بزنه. یک ضربه ایه که تورم به وجود آمد اقتصاد ضربه زد و یکی هم که دولت حالا بالاخره میخواه شانه خالی کنه و از بازار کنار بره و یه هم میتونه به نوبه خود ضربه وارد کنه روی اقتصاد و اقتصاد میتونه به طرف رکود و کساد سوق بده. بنابراین مسئولین عزیز کسر بودجه از تنگناهایی است که دولت همیشه با او دست پا نرم میکنه و بالاخره کاری هست که دولت به سادگی انجام داده نمیتونه. و همو رقمی که شما در قسمت مازاد دیدین، مازاد کار ساده تر بود علا رقم از اینکه ضررش بیشتر بود، اما کار دولت ساده تر بود. چرا؟ که یک چیزی فاضل داشت، یک چیزی اضافه داشت، اما اینجا یک چیزی کم داره. از یک طرف هم تورم، به خاطر اینکه تورم دولت مهار کنه به دلایل از اینکه پیشتر چرا این کسر به وجود آمد، به خاطر اینکه تورم، یا تورم بود یا عاید کاهش یافت. اگر عاید کاهش یافته باشه بازم همون شرایط اقتصادی خراب شده. حالا دولت چی کار کنه؟ از یک طرف کسر به وجود آمده، از یک طرف اگر وضعیت اقتصادی خراب شده باشه دولت بازم تقاضای زیاد داره که سیاست انبساطی رو پیش ببره. یعنی سیاست انبساطی به این مفهوم که مصرف خود رو افزایش بده ناگزیره و در این حالت از کجا کنه دولت پوله؟ یک از راه‌های اساسی همیه که دولت ناگزیر میشه که در همچی حالات‌های دست به قرض بزنه، دست به فروش جایداد خود بزنه، دست به کمک‌های خارجی بزنه. در صورت عموم میتونیم بگیم یک دست به عواید نامنظم خود بزنه یا به بودجه نامنظم خود، به اون بودجه‌ای که در حالت اصرار یا در حالت نرمال به وجود نمیاد. بنابراین در حالت‌هایی به وجود میاد که دولت در تنگناها قرار میگیره و دست به همچی کارهایی میزنه. مسئولین عزیز گرامی، با همین حرف میخواییم که با توزیع کسری بودجه میخواییم درس فصل پنجم به پایان ببرم. مسئولین عزیز هران چیره که شما در فصل پنجم خواندین در قسمت بودجه بود و شما دیدین انواع بودجه را خواندین، بودجه را چند نوع بودجه داشتیم، بودجه ولایتی، بودجه با اساس برنامه، وظایف بودجه را خواندین، وظایف مدرن بودجه را خواندین، وظایف عنعنوی بودجه را خواندین، شما توازن بودجه را خواندین که در توازن بودجه همه کسر و مازاد بود. شما دیدین که در کسر و مازاد چه حالت هایی بسته و چه حالت هایی پیش میاد.
با امی عرف مسئلین عزیز اینجا ناگذارین با شما خداحافظی کنیم و نمیخواییم از این بیشتر وقت شما را بگیریم و درس فصل پنجم در اینجا به پایان ببریم و درس فصل ششم ادامه خواهیم داد و با اینجا با شما خداحافظی میکنم. روزتان خوش، خداحافظ و نگهدارتان. مسئلین خداحافظ.